Bonjour à tous، سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. موضوع گرامر امروزمون حرف اضافه ا هست. Utilisation de la préposition à، یعنی استفاده یا کاربرد حرف اضافه ا. ا علیرغم سایز کوچیکش مهمترین و پرکاربردترین حرف اضافه در زبان فرانسه است و معنی‌ها و استفاده‌هاش زیاد و متنوعن. قبل از اینکه بریم سراغ کاربردهاش یادآوری بکنم راجع به کنترکسیون یا ادغام ا و حروف تعریف ل و ل. در صورتی که بعد از حرف اضافه ا حرف تعریف ل داشته باشیم، ل و ا با هم ادغام میشن و تبدیل میشن به او، ا او. همچنین ا به اضافه ل تبدیل میشه به او، ا او ایکس، که با او، ا او تلفظشون مثل همه، فقط آخرش یه ایکس داره که در صورت لیزون صدای ز میده، مثل اوزانفان. ولی ا پلوس لا و ا پلوس الاپوستروف تغییری نمی کنن، مثل الوپیتال و الابانک. خب بریم سر وقت کاربردها. من سعی کردم بیشتر کاربردهای ا رو اینجا بیارم. اول ازشون تیتروار میخونم و بعد هر کدوم رو جداگانه توضیح میدم و برای هر کدوم چند مثال میزنم. Le lieu, la distance, l'heure, la possession, la composition, l'usage approprié, le prix, après le verbe, après l'adjectif, le moyen de se déplacer, le moyen d'acheter ou de vendre, le moyen de faire, la manière, la gradation, pour dire au revoir, ساختار سه ا. خب با للیو شروع میکنیم. للیو یعنی مکان. بر مکانهای مختلف حروف اضافه متفاوتی استفاده میشه. مکانهایی که برشون از حرف اضافه ا استفاده میکنیم شامل ویل یعنی شهرها، پی کشورها، کمرس و بیرو. کمرس یعنی کسب و کارها و بیرو هم یعنی دفاتر و اداره ها. خب با ویل شروع میکنیم. برای همه شهرها بدون استثناء از حرف اضافه ا استفاده میشه. برای مثال je vais à Rome یعنی من دارم میرم روم، یا تو travailles à Paris تو پاریس کار میکنی. مورد بعدی پی یا کشورها. برای کشورهایی که جنسیت مذکر دارن از حرف اضافه ا استفاده میکنیم. en plus pays féminin، au plus pays masculin، au plus pays pluriel، en plus pays féminin که موضوع درس امروزمون نیست ولی به درسمون مربوط میشه. کشورهایی که حرف آخرشون ا هست جنسیتشون مؤنثه، مثل la France، l'Allemagne، l'Espagne. برای این کشورها از حرف اضافه en استفاده میشه. مثلا j'habite en France، j'habite en Allemagne، j'habite en Espagne. Au plus pays masculin. Par exemple, j'habite au Canada, j'habite au Japon, j'habite au Brésil. همطور که میبینید این کشورها هیچ کدوم به ا ختم نمیشن. بنابراین جنسیتشون مذکره و براشون از ا استفاده میشه. ا پلوس ل تبدیل میشه به او. ولی 3 تا استثناء داریم. با وجودی که لو مکزیک، لو موزامبیک و لو کامبوج هر 3 به ا ختم میشن ولی جنسیتشون مذکره و بنابراین براشون داریم او مکزیک، او موزامبیک، او کامبوج. یادمون نره که زبان فرانسه پر از استثناست. خب از طرفی کشورهایی که مذکرن ولی با حرف صدادار شروع میشن با حرف اضافه آن استفاده میشن، مثل آن ایران یا آن افغانستان. هم ایران و هم افغانستان هر دو اسامی مذکر هستن ولی چون با حرف صدادار شروع شدن با آن میان، مثلا vous habitez en Iran ou en Afghanistan، یعنی شما ایران زندگی میکنید یا افغانستان. و مورد آخر این قسمت او پلوس پی پلوریل. بعضی کشورها در زبان فرانسه کلا به صورت جمع استفاده میشن. par exemple j'habite aux États-Unis یعنی من آمریکا زندگی میکنم. کشور هلند هم به صورت جمع استفاده میشه. au Pays-Bas par exemple j'habite aux Pays-Bas یعنی من هلند زندگی میکنم. a plus commerce et bureau.
کامرس یعنی مغازه یا کسب و کار. بیورو هم یعنی دفتر کار و اداره. مثلا برای نونوایی داریم à la boulangerie یا مثلا à l'agence، au bureau، au garage. garage یعنی تعمیرگاه. برای داروخونه داریم à la pharmacie. برای کافی شاپ au café. حالا اینجا یه نکته داریم. به این دو مثال گوش کنید. Je suis au café یعنی من توی کافی شاپم. Je suis dans un petit café یعنی من توی کافی شاپ کوچیک هستم. برای مثال اول از حرف اضافه ا استفاده کردیم ولی برای مثال دوم از حرف اضافه دان. مثال اول به یک کافه به طور کلی اشاره میکنه ولی مثال دوم به یک کافه خاص. یعنی چون بهش ویژگی صفت پتی رو دادیم خاص شده و بنابراین با دان استفاده میشه. یه مثال دیگه اگه بخوام بزنم مثلا bureau. Je suis au bureau. من تو دفتر هستم. Je suis dans un grand bureau. من توی دفتر بزرگ هستم. و برای یه سری مکانهای عمومی هم از ا استفاده میکنیم. مثلا کتابخونه، à la bibliothèque، مدرسه، à l'école، قبرستان یا آرامگاه، au cimetière، فرودگاه، à l'aéroport، پایانه، à la gare. یا مثلا برای دریا داریم à la mer، برای کوه à la montagne. و همطور بعضی اصطلاحات با ا با مکان ارتباط دارن مثل à côté یعنی کنار یا بغل، au milieu یعنی وسط، au centre. au centre هم یعنی وسط یا مرکز، au fond یعنی ته یا آخر، au bord یعنی نزدیک یا لبه، مثلا au bord de la mer یعنی لب دریا، à l'intérieur یعنی داخل و در نهایت à la surface یعنی روی سطح. دقت کنیم همونطور که ابتدای این قسمت هم اشاره کردم مکانها حروف اضافه یکسانی ندارن. مثلا برای خیابون از دان استفاده میکنیم میگیم dans la rue. برای میدان از sur استفاده میکنیم میگیم sur la place. پس حواسمون باشه که یه قاعده و قانون کلی وجود نداره. خب بریم برای مورد دوم la distance یعنی فاصله. فاصله زمانی و مکانی رو هم میتونیم با حرف اضافه ا نشون بدیم. مثلا Paris est à 770 km de Marseille یعنی پاریس 770 کیلومتر با مارسی فاصله داره. یا مثلا La gare est à 300 متر یعنی تا ایستگاه قطار 300 متر فاصله است یا تا ایستگاه 300 متره. توی هر دوی اینها فاصله مکانی رو بیان کردیم. برای فاصله زمانی اگه بخوام یه مثال بزنم مثلا Mon travail est à 15 minutes de chez moi یعنی کارم تا خونم 15 دقیقه فاصله داره. خب مورد سوم l'heure هست یا un point dans le temps یعنی یه نقطه زمانی. با ا میتونیم به یه ساعت مشخص اشاره کنیم. مثلا je termine mon travail à 18h یعنی من کارم رو ساعت 18 تموم میکنم. یا nous arriverons à 5h یعنی ما ساعت 5 میرسیم. مورد چهارم la possession یعنی مالکیت. برای مالکیت میتونیم از ساختار CA plus pronom tonique استفاده کنیم. مثلا c'est à moi یعنی مال منه. pronom tonique یعنی صفت انعکاسی. صفات انعکاسی moi، toi، lui، elle، nous، vous، eux و elle هستن. یه مثال دیگه مثلا c'est François. Oui, c'est lui. این مال فرانسواز. آره مال اونه. برای مالکیت از appartenir هم میتونیم استفاده کنیم به معنی تعلق داشتن به کسی، مال کسی بودن. مثلا cette voiture appartient à Max یعنی این ماشین مال مکسه. ولی دقت داشته باشیم که ماشین مکس میشه la voiture de Max. مورد پنجم la composition. کمپوزیسیون یعنی ترکیب یا اجزا یا مواد. برای نشون دادن ترکیب یا طعم یک ماده غذایی از ا استفاده میشه. مثلا این تخت و فرز یعنی تارت توت فرنگی، un chou à la crème یعنی نون خامه‌ای، یا un bonbon à la menthe آب نبات نعنایی، یا une glace à la vanille یعنی بستنی وانیلی.
مورد ششم l'usage approprié یعنی استفاده مناسب یا pour parler de la destination des objets یعنی برای صحبت درباره کاربرد اشیا از ا استفاده می‌کنیم. مثلا une tasse à café یعنی فنجان قهوه، یعنی فنجانی که مخصوص قهوه است، مناسب قهوه است. دقت کنیم که une tasse de café به معنی فنجان قهوه، منظورمون فنجان قهوه همراه با خود قهوه است. پس اگه قهوه خواستیم میتونیم مثلا بگیم je voudrais une tasse de café، ولی اگر یه فنجان خالی نیاز داشتیم میگیم une tasse à café. اگه بخوام چند مثال دیگه بزنم، مثلا une cuillère à thé یعنی قاشق چایخوری، یا une cuillère à soupe قاشق سوپخوری یا قاشق غذاخوری، یا une brosse à cheveux یعنی برس مو، یا une brosse à dents یعنی مسواک. مورد هفتم le prix یعنی قیمت. être à سینونیم کوته هست. برای مثال ces robes sont à 250 euros یعنی این پیراهن ها قیمتشون 250 یوروه. مورد هشتم که خیلی مورد مهمیه après le verbe. توی زبان فرانسه بعد از بعضی فعل ها از حرف اضافه ا استفاده میشه، مثل فعل های arracher، enlever، voler، prendre quelque chose à quelqu'un، یا مثلا emprunter quelque chose à quelqu'un یعنی قرض گرفتن چیزی از کسی. مثلا j'ai emprunté ce livre à Julien، je dois le lui rendre demain یعنی من این کتاب رو از جولیان قرض گرفتم، باید فردا بهش پسش بدم. قرض گرفتن چیزی از کسی. emprunter quelque chose à quelqu'un، emprunter ce livre à Julien. باید حواسمون باشه که توی بعضی موارد یه فعل با یه حرف اضافه خاص باعث میشه اون فعل یه معنی کاملا جدید پیدا کنه. بنابراین وقتی یک فعل رو با یه حرف اضافه دیدیم باید معنی اون رو حتما توی دیکسیونر چک بکنیم. یه دسته دیگه از فعل‌هایی که با ا میان فعل‌هایی هستن مثل penser à، s'intéresser à، s'adresser à quelqu'un، یا penser à، s'intéresser à، aspirer à quelque chose. یه مثال اگه بخوام بزنم، مثلا il s'intéresse à la philosophie surtout à Descartes et à Platon یعنی اون به فلسفه علاقه داره، به ویژه به دکارت و افلاطون. همینطور فعل‌هایی مثل arriver à quelque chose، réussir à quelque chose، parvenir à quelque chose، هر سه به معنی موفق شدن در چیزی. برای مثال il a réussi à son concours یعنی اون توی امتحانش موفق شد یا اون قبول شد توی امتحانش. مورد نهم après l'adjectif. بعد از بعضی صفت‌ها هم از حرف اضافه ا استفاده میشه. برای مثال hostile à یعنی مخالف بودن با، دشمنی داشتن با، یا favorable à موافق با، inférieur à یعنی پایینتر یا کمتر از، یا semblable à یعنی شبیه به، مشابه با. برای مثال ce sénateur est hostile à une modification de la loi یعنی این سناتور مخالف شدید تغییر قانونه. مورد دهم le moyen de se déplacer یعنی وسیله جابجا شدن، یا le moyen de transport یعنی وسیله حمل و نقل. برای وسایل حمل و نقلی که سقف ندارن و نمیشه رفت داخلشون از ا استفاده میکنیم. مثلا برای ولو، برای دوچرخه میگیم à vélo یا میگیم à scooter. به موتورهای سبک توی فرانسوی اسکوتر میگیم، یا à moto یا مثلا à trottinette. توی فرانسه به اسکوتر تروتینت میگیم. à pied یعنی پیاده، à cheval یعنی با اسب. ولی شاید بعضی وقتا از خود فرانسوی ها هم بشنویم که میگن en vélo یا en scooter که از لحاظ گرامری اشتباهه، ولی خب خود ما هم ممکنه بعضی وقتا توی زبان مادریمون اشتباهات گرامری داشته باشیم و اصلا ندونیم که داریم اشتباه میکنیم. مورد 11 le moyen d'acheter ou de vendre یعنی شکل یا طریقه خرید و فروش ها. مثلا او کیلو یعنی کیلویی، یعنی خرید و فروش بر اساس وزن انجام میشه و نه مثلا دونه‌ای. الا پیس یعنی دونه‌ای. مثلا توی بقالی ها روی اتیکت مثلا خیار یا هندونه زده الا پیس یعنی این قیمت هر دونه است.
یا فروشش دونه‌ایه و کیلویی نیست. مورد 12 le moyen de faire یعنی شیوه انجام یک کار. مثلا à la main یعنی دستی یا با دست یا à la machine یعنی ماشینی. مثلا ces assiettes sont peintes à la main یعنی این بشقاب ها با دست رنگ میشن یا به صورت دستی رنگ میشن. مورد 13 la manière توی بعضی اصطلاحات مربوط به شکل یا طریقه یا نحوه انجام یک کار از ا استفاده میشه. مثل avoir basse یعنی با صدای کم یا avoir haute یعنی با صدای بلند. و کلا بعضی اصطلاحات با ا میان. مثلا à la fois یعنی همزمان یا à la place de یعنی به جای. مورد 14 la gradation. gradation یعنی تدریج یعنی درجه به درجه پله پله. اصطلاحات این شکلی مثل petit à petit یعنی کم کم، au fur et à mesure باز یعنی کم کم یا به تدریج، goutte à goutte یعنی قطره قطره و اصطلاحات مشابه با ا استفاده میشن. برای مثال la technique ça s'apprend au fur et à mesure یعنی این تکنیک یا این روش انجام کار به مرور یا به تدریج یاد گرفته میشه. مورد بعدی مورد 15 pour dire au revoir. تو اصطلاحات مربوط به خداحافظی کردن هم از ا استفاده میکنیم. مثلا à demain یعنی تا فردا، à lundi تا دوشنبه، à la prochaine fois تا دفعه بعد. و مورد آخر ساختار CA. مثلا les pâtes c'est facile à faire یعنی پاستا درست کردنش آسونه. این ساختار CA فقط آخر جمله استفاده میشه و همیشه بعد از ا فقط و فقط یه فعل میاد. اگر بعد از فعل بخوایم کلمه دیگه استفاده کنیم این ساختار کاملا عوض میشه. مثلا همین جمله تبدیل میشه به جمله دوم. C'est facile de faire des pâtes. هر دو جمله یه معنی میدن ولی ساختارشون متفاوته. یه مثال دیگه اگه بخوام بزنم مثلا les pois chiches c'est long à cuire یعنی نخود دیر میپزه یا پختش طول میکشه.